سرچ بکنیم که مقدار پلاگین توستار یه پلاگینی هستش که در واقع بنده خدا نوشته که تو گیتاب هم هستش. میتونید در واقع ببینید دموهاشو، حالا دمو داره و میتونید اینجا در واقع از طریق نوگت برای خود چیز هستش، برای .NET npm برای نود هستش و اینها میتونید در واقع بگیریدش. خب و نحوه استفاده کردنش هم اومده اینجا گفته. خب گفته CSS جاوا اسکریپتش رو قرار بدید. حالا مقادیر زیاده، من بذار ببینم که تو کدوم سایت در واقع دموهاشو گذاشته، میتونید اینجا دموهاشو بزنید. بذارید برگردیم، نمیخواستم اینجوری بشه. بیاید اینجا این دموهاشو مثلا شو تست ببینید. من میخوام هر چیزی داشته باشم یا کلیر، بیاید مثلا ساکسس نه ارور، مثلا این ارورش. خب حالا میتونید ارورها رو ببینید و میتونید جاهاش هم عوض بکنید. مثلا bottom right میزنید، مثلا میاد اینجا نمایشش. خب حالا ما میزنیم اون بالا باشه. بیام اینجا خب یه CSS داره، یه در واقع مین CSS داره، یه این مینی فایل شدهش، یعنی کوچیک شدهش. خب یه مین JS رو بگیریم، خیلی خوبه. من تو سایت هم استفاده ازش میکنم، خوبه. اسمش R JSش برگردیم، CSS شد بگیریم، این هم CSSش. خب پروژه همون ازش استفاده بکنیم، قشنگ میکنم پروژه رو. بیایم و من این توستاره رو کجا بزنمش؟ بزنم های پلاگین سی بزنیم، بیاریمش توی ادمینستریتورمون جمع بکنیم، تو دیستان بزنیمش و پیستش کنیم. خب بریم توی هدرمون، تو هدرمون بیایم این رو اضافهش بکنیم. من اینجا براش لینک بذارم به نام توستار و لینک شو PHP و URL و دیست و توی دیست تو کجاست؟ توستار کمک بکنه، سنجیبه. خب توی دیست آر و بعد در واقع توست آدمین و بریم تو فوتش بعد بذاریم دیگه، تو بعد در واقع JS ایناش وجود داشته باشه، وگرنه کار نخواهد کرد. این هم بذاریم مشخص بکنیم توست آر و اسکریپتش ببخشید سورس استشن سرویس کپی و توست آر و سه بار بزنید موافق میده. فقط این کمپانی اولش رو بردارید که فکر میکنه برای هدم این اتفاق افتاد. آره میبینید حدسم. خب الان توستار اضافه شده طبیعتا. یه فرش که بزنید کنترل یو بزنید اینهاشش تست کنید دیگه، حتما تست کنید چون برنامه بخاطر روی وب در واقع مکافات به همه چیزی توستار تست کن نیست. من اینو رفرش کردم. خب آها قبلش من در واقع سلشش رو نذاشتم، الان باید درست بشه، کاملا درست. خب تو میبندیم. خب اینجا که داره کار درست انجام میشه چرا الرت باشه، در واقع بیان بگیم خودش اینجا چیز داره. آخه چون بستم گوگل توست آر و توست آر توست آر
نحوه استفاده کردنش اینجا گفته مثلا میخوایم وارنینگ بشه ساکسس باشه، حالا هرچی. مثلا من تو استار ساکسس رو استفاده کنم، تو استار دات ساکسس خودش اینجوری استفاده کرده. یه خود آفر میده ولی خب اگه نداد بنویسیم. مثلا میگم با سلام عملیات شما با موفقیت انجام شد. هرچی که دوست داری بذاری. این رو هم دقیقا برای حالت مثلا من میگم اینجا بزنیم که استار دات انجن ایرور عملیات شما با خطا رو شد، دوباره تلاش کنید. همین کفایت بود. خب ببینید درست کار میکنه یا کار نمیکنه. میایم اینجا سری کلیک رو میزنیم، عملیات شما موفق انجام شد. خیلی قشنگ و زیبا، تمیز. اینم نحوه اضافه کردن توستار. بریم تو این کانتکتمون رو اضافهش بکنیم، در واقع ببینیمش و در حد دیلیت هم بکنیم دیگه، تمام میشه.